پایگاه خبری اتکریت نیژنی خبر داد که روز دوشنبه 5 دکامبر سال 2022 یک زاده تاجیکستان هنگام بازداشت در شهر دژرزینسکی ولایت نیژنی نوگورود روسیه کارمند پلیس را از پیستولت زخمی کرده است. بنا به گزارش این پایگاه روز 5 دکامبر دو زاده تاجیکستان که یکی 24 و دومی 25 سال داشتند سوار ماشین وز به شهرک بابوشکنا برای گرفتن بار از مخفیگاه آمدند، ولی معلوم شده است که این مخفیگاه بر دروغ از سوی کارمندان پلیس ساخته شده بود و کارمندان پلیس آنجا روی قاچاقبران را میپوییدند. هنگام بازداشت زاده تاجیکستان به پلیس مقاومت نشان داد و یکی از آنها تلاش کرده است که تفنگچه را از دست افسر پلیس کشیده بگیرد. هنگام قد به قد او انگشت کارمند پلیس را زیر کرده است. در نتیجه تیر از پیستولت بیرون شده بران پای افسر پلیس رسیده است. او را با زخم تیر به بیمارستان بردند. دو زاده تاجیکستان را در نهایت دستگیر کردند، ولی از آنها یگان چیز ممنوع از جمله مواد مخدر را پیدا نکردند. تنها از جوان تاجیک 24 ساله یک کتاب قرآن پیدا کردند. روز 6 دکامبر در منزل‌های آنها نیز گفت و گفت گذراندند، ولی نتیجه آن هنوز رسانه‌ای نشده است. گفته می شود که جوان 25 ساله که به افسر پلیس حمله کرد در دزرژینسک کار میکرد، ولی دومی در سال 4 تکنیکوم کیمیاوی به نام ارتش سرخ تحصیل میکرد. هر دو در روسیه حق اقامت دراز مدت و در دزرژینسک ثبت نام رسمی داشتند. به آنها برای زورآوری نسبت به نماینده دولت تا 10 سال زندان تهدید میکند.